امشب در 24 انتقاد محمد جواد ظریف از اتکای بیش از حد تهران به مسکو. وزیر خارجه پیشین ایران میگه محاسبات ایران درباره روسیه اشتباهه. حکم 1 سال حبس برای نماینده‌ای که فساد در مجلس رو افشا کرد. احمد رضا علیرضا بیگی به نشر اکاذیب محکوم شده. با نظر دادستان جمهوری چک متهم اصلی پرونده سوء قصد به مسیح علی نژاد به آمریکا فرستاده میشه. و محدودیت‌های جدید برای زنان افغانستان. طالبان زنان را از شرکت در امتحانات کنکور منع کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. محمد جواد ظریف وزیر خارجه پیشین ایران با انتقاد از اتکای زیاد حکومت به روسیه گفته این کشور در هیچ زمینه‌ای توان رقابت نداره و تهران تصور درستی از قدرت مسکو نداره. وزیر خارجه پیشین جمهوری اسلامی گفته تهران به اشتباه با تصور دوران جنگ سرد سیاست خارجیش رو در قبال روسیه تنظیم کرده، اما به گفته او مسکو الان انتظارات تهران رو برآورده نمی‌کنه. اصلا اگر شما دنبال اتحاد دائمی باشید اشتباه کردید و توی چاله میافتید. چرا چین به روسیه اسلحه نمیده؟ چون اتحادی وجود نداره. اتحاد اتفاقا واسه همین جاست دیگه. اتحاد واسه اینه که شما وقتی که متحدتون تو دردسر کمکش کنید. ما این که میدویم زیر سنگ تا سنگ بخوره تو سرمون، اما چین نمیکنه این کارو. اون تصور صحیح داره، ادراک درست داره. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار از بن آلمان با ما. آقای مهدوی آزاد، زمانبندیش رو چطور می‌بینید؟ فکر می‌کنید به چه دلیلی آقای ظریف یکم فعال‌تر شده و الان این حرفا رو داره میزنه؟ ببینید این موضوع امروز آقای ظریف موضوع جدیدش نیست. موضوع در واقع شاید بگیم 3 دهه تکنوکرات ها و هم صنفان اوست. اون چیزی که به قول شما میتونه عجیب باشه این هستش که چرا در واقع چند هفته اخیر، 1-2 ماه اخیر فعال شده و خب میدونید عمدتاً هم اینها توسط سایت جماران منتشر میشه که نزدیک هست به خانواده روح الله خمینی. من فکر می‌کنم این مستقیما ربط داره به انتخابات مجلس. با اینکه تصور نمی‌کنم آقای جواد ظریف کاندیدا بشه، تقریبا محال میدونم چیز در پیش بینی ممکن نیست، احتمال داره، ولی با این فضای سیاسی میدونه آقای خامنه‌ای هیچ حکمی به اون نداد. واضح هست از او عصبانی هستن، مرکزیت قدرت از او عصبانی است. خیلی بعید میدونم نامزد بشه. ضمن که بعید میدونم حتی اگه نامزد بشه شانس جدی داشته باشه. با این حال من فکر کنم اون جناح سعی میکنن در آستانه انتخابات یه همگرایی ایجاد بکنن، سعی میکنن محورهای جدید رو مطرح بکنن. این یکی. نکته دوم ببینید عمق فشار، حجم فشار بر علی خامنه‌ای است به واقع این روزها منزوی است و به نظر میاد که جناح چپ هم احساس خطر میکنه، هم فکر میکنه که اگر حرف بزنه پس در واقع کی میتونه و باید حرف بزنه. در واقع یه جورایی این یه پس کردنی از طرف گروهی بدونید که زمین خورده، اما اون آدم ظالمی که پس کردنشون زده هم حس میکنه زمین خورده است. جمهوری اسلامی کم و بیش به حال همیشه در این 40 خورده سال نزدیک بوده تقریبا به روسیه، ولی این نزدیکی به نظر میاد که الان خیلی بیش از گذشته شده. چقدر فکر میکنید که این باعث اختلافاتی درون خود ساختار حکومت داره میشه؟ ببینید یه چیز حیرت آوری وجود داره. به گفته حسن روحانی رئیس جمهور سابق، من بارها گفتم تو خاطراتش میگه زمان جنگ ما قطعات جت‌های آمریکایی رو میتونستیم از بازار سیاه بگیریم، اما روس‌ها سیم خاردارم نمیدادن. با این وجود باز مقامات جمهوری اسلامی رفتن طرف روسیه. در ماجرای برجام روسیه این همه کارشکنی کرد. مسکو امروز ظریف میگه حتی موافق غنی‌سازی در ایران نبودن. با این وجود باز علی خامنه‌ای سیاست نگاه به شرق رو مطرح کرد. کار رسید به سوریه، ایران این همه هزینه داد، سپاه قدس تبدیل شد به نیروهای زمینی ولادیمیر پوتین. با این حال باز روس‌ها اومدن سر معادن فسفات، سر چیزای دیگه کارشکنی کردن، حق ایران ندادن. باز علی خامنه‌ای رفت به سمت روسیه بیشتر رفت و حالا کار به جایی رسیده که ببینید مثلا 2 کلمه انتقاد میکنه و خب روسیه پای جزایر سگانه ایران رو هم به نفع عرب داره امضا میکنه. باز رهبری حکومت داره میره به اون سمت. اینو من راستش بخوام ناشی از بدفهمی نمیتونم بدونم. اینو من نمیتونم تعبیر کنم ناشی از خشم کور رهبر جمهوری اسلامی نسبت به آمریکاست. با
اینکه اون خشم کور هست، اون ایدئولوژی هست و به نحوی بازیگر هست، منتها این حجم در واقع تناقض رو من ناشی از دو چیز میدونم. مثلا اول روحیات شخص رهبر جمهوری اسلامی بسیار عنود و لجبازه، در یک کلام مشکل بحران شخصیتی داره. و مسئله دوم نفوذ روسیه، یعنی چیزی که شاید اگر علی خامنه‌ای بمیره در انتخاب رهبر بعدی هم بازیگر باشه. به هر حال موقعی در روز روشن روس‌ها دارن از سهم ایران در سوریه بگیرید تا جزایر ایران دارن میکنن و بعد باز جمهوری اسلامی داره همه چیزشو میریزه به پای روسیه، در اوکراین همه چیزشو ریخت به پای ولادیمیر پوتین. موقع اینقدر بد بازی میکنن شما راهی ندارید جز اینکه فکر کنید که نفوذ اطلاعاتی سفت و سختی دارن، یا شاید هم من نمیدونم روس‌ها چیزی دارن، سندی دارن، مدرکی دارن از مقامات ارشد و مجبور هستن اینطوری بازی بکنن. از بن آلمان وال استریت ژورنال میگه شرکت‌های آمریکایی حاضر نیستن 800,000 بشکه نفت توقیف شده ایران در نفتکش سوئز راجان رو تخلیه کنن. این شرکت‌ها به وال استریت ژورنال گفتن نگرانن اگر به این نفت دست بزنن هدف حمله تلافی جویانه ایران در خلیج فارس قرار بگیرن. وال استریت ژورنال میگه این نگرانی نشون میده دولت آمریکا در اجرای تحریم علیه ایران با چالش روبروست. این گزارش در حالیه که وزارت دفاع آمریکا از اعزام جنگنده‌های F-35 و ناوشکن به خاورمیانه برای جلوگیری از حملات ایران علیه نفتکش‌ها و مقابله با رفتارهای تهاجمی روسیه خبر داده. کمتر از 2 هفته پیش هم آمریکا از توقیف 2 نفتکش توسط ایران جلوگیری کرده بود. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا همراه ماست. آرش، تو خودت به دنبال این کشتی در وسط آب‌های بین‌المللی هم رفتی، ولی به نظر نمیاد که اینجا در خاک آمریکا فعلا هیچ شرکتی مایل باشه که دست به این نفت بزنه. داستانی است که به نظر میاد خیلی بیشتر از اون چیزی که خود دولت آمریکا هم داشته طول کشیده است. داستان سوئز راجان برمیگردد به حدوداً 1.5 سال پیش. 800,000 بشکه که از جزیره خارک یک تانکر دیگری بار زده بود آورده بود نزدیک آبهای سنگاپور و اونجا تانکر به تانکر کرده بود با سوئز راجان که مالکش یک شرکت یونانی است و اپراتورش یک شرکت آمریکایی است. از اونجا به بعد داستان به نظر میاد که اینجوری باشد که سازمان اتحاد علیه ایران اتمی که رصد میکنه تانکرهای جمهوری اسلامی رو متوجه این تانکر میشود، به دولت آمریکا اطلاع میدهد و بعد هم دولت آمریکا به نظر می آید وارد مذاکره می شود با شرکت یونانی که صاحب این تانکر بوده است. از اینجا 1 سال طول کشیده فرداد تا از آبهای سنگاپور وزارت دادگستری آمریکا بخواهد که این تانکر منتقل بشود به نزدیکی آبهای آمریکا و بعد هم تلویزیون ایران اینترنشنال همچون که تو گفتی من رو فرستاد به خلیج مکزیک 100 کیلومتر دورتر از سواحل آمریکا در نزدیکی شهر گالوستن، جایی که یکی از بنادر اصلی نفتی آمریکا است. خیلی از نفتکش‌های آمریکایی اونجا لنگر می‌اندازند و الان بیش از 40-50 روز هست که این تانکر همونجا در آب‌های بین‌المللی در خلیج مکزیک مانده است. گزارش وال استریت ژورنال که شما بهش اشاره کردی میگوید که وزارت دادگستری تلاش کرده است اما به نتیجه نرسیده که بخواد شرکت خصوصی پیدا بکنه که این 800,000 بشکه نفت رو بخواد تخلیه کنه و دلیلش هم وال استریت ژورنال میگوید این است که شرکت‌های آمریکایی بیمناکند از اینکه اگر این کار رو انجام بدن جمهوری اسلامی اقدامات تلافی جویانه علیهشون انجام بدهد. الان با این وضعیتی که پیش آمده و هیچ شرکتی فعلا حاضر نیست این نفت رو تخلیه بکنه، چقدر از نظر فنی مشکل ایجاد میکنه برای دولت آمریکا؟ ببین، من یک مصاحبه انجام دادم، یک گزارش 24 دقیقه‌ای است که به زودی پخش خواهد شد با آقای لی ولوفسکی، وکیل تعدادی از قربانیان خانواده‌های که عزیزانشون رو در حملات تروریستی که جمهوری اسلامی پشتش بوده است از دست دادن، حالا چه در خاک ایران، چه در اسرائیل، چه در لبنان، در سوریه، و اونها هم شکایت دیگری رو بعد از وزارت دادگستری تسلیم کردن برای که 800,000 بشکه نفت رو بتونن عوایدش رو به خانواده‌های قربانیان تروریست برسونن. اما آقای ولوفسکی به من گفت این که تانکر سوئز راجان در 100 کیلومتری آبهای آمریکاست، سواحل آمریکاست، اینو مشکل میکنه براشون، چون به صورت تکنیکی این تانکر الان در آبهای آمریکا نیست، بنابراین در حیطه اختیارات دادگاه‌ها نیست. به نظر میاد دولت بایدن حداقل از اون چیزی که از قیافه داستان برمی آمده این رو میدونسته است و واسه همین هم مثلا این تانکر رو نیاورده در داخل آبهای آمریکا. یه نکته دیگری هم که شما هم بهش اشاره کردی فرستادن جنگنده هاست.
F-35 F-16. خب در زمان دولت ترامپ هم ما این بداخلاقی‌های جمهوری اسلامی رو در منطقه می‌دیدیم، ولی یادمون هست اون موقع دولت ترامپ هم دست به اقداماتی زد برای اینکه بعضی از تانکرهایی که نفت جمهوری اسلامی رو حمل می‌کردن رو توقیف بکنه. اون موقع سپاه پاسداران سعی کرد مینگذاری بکنه. یادمون هست ویدیوهایی در مورد مینگذاری برای بعضی از تانکرها پخش شده بود و بعد از اینکه بایدن به کاخ سفید اومد این تهدیدات نظامی رو از خلیج فارس نمیشه گفت در واقع کاملا بیرون کشید، اما کم کرد. ما دیگه کمتر دیدیم پنتاگون ناو هواپیمابر ارسال بکند یا هواپیماهای جنگنده. الان به نظر میاد که دولت بایدن بالاخره به این نتیجه رسیده است که باید یک اهرم فشاری روی جمهوری اسلامی داشته باشد. ناو هواپیمابر فرستاده به منطقه خلیج فارس بعد از مدت‌ها. هواپیماهای F-16 و F-35 قابلیت‌های تهاجمی بسیاری دارند. نیم ساعت پیش فرداد من با یکی از نمایندگان جمهوری خواه صحبت کردم، آقای مایک گلگر از ایالت ویسکانسین، که ایشون جزو منتقدان اصلی دولت بایدن در زمینه سیاست جمهوری اسلامی به حساب میاد و ایشون گفت خوشنود هست که بالاخره پنتاگون به این نتیجه رسیده است که باید این تجهیزات نظامی رو به خلیج فارس بفرسته. آقای گلگر به ما گفتش که نه تنها دولت بایدن باید این تجهیزات نظامی رو زودتر میفرستاد به خلیج فارس، بلکه باید سعی کنه با دیگر متحدین آمریکا در منطقه همکاری بکنه برای اینکه جلوی اون چیزی که ایشون گفت بداخلاقی‌های جمهوری اسلامی و به تهدیدات علیه امنیت دریایی در خلیج فارس هست رو دفع بکنه. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. وزیر دادگستری جمهوری چک میگه پولاد اومروف شهروند گرجستانی که متهم اصلی پرونده سوء قصد به مسیح علی نژاده به آمریکا فرستاده میشه. حدود 7 ماه پیش دادگاهی در آمریکا اومروف و 2 همدستش رو به تلاش برای قتل مسیح علی نژاد محکوم کرده بود. اونها در تلاش بودند این روزنامه‌نگار ایرانی آمریکایی رو در نزدیکی خانه‌اش بکشند. وزیر دادگستری چک اعلام کرده با در نظر گرفتن همه جوانب استرداد پولاد اومروف به آمریکا اقدامی درسته. همکارم اردوان روزبه اینجا در استودیو با ماست. گمان میکنم اگر استرداد او عملی بشه یک مقدار این پازل این که چه کسانی پشت این حمله بودن روشن‌تر هم میشه. فردا 2-3 نکته رو باید در نظر بگیریم. مسئله اول خیلی مهمه که همین امروز سناتور در واقع در مجلس نمایندگان کیت سوف اشاره کرده بود به محدود کردن جمهوری اسلامی و تداوم بخشیدن به تحریم‌ها. روی کرده این آدم و بسیاری از اعضای کنگره بر این هستش که جمهوری اسلامی ناامن کننده جهانه. یعنی در 3 محور الان مذاکرات و بحثایی که داره مطرح میشه، یکی اینکه میگه سلاح هسته‌ای داره، دوم از اینکه گروگانگیری میکنه و نکته سومی که جهان ناامن کرده، نیروهای نیابتیش در همه جا هستن. در این فقره مربوط به اومروف نکته خیلی جالبیه. من یه مطالعه کردم از یک رسانه محلی چک و خیلی جالب بدونید که این آدم خیلی مشهوره، از یک گنگ و یه آدم بسیار بدنامه. یعنی در واقع یه مزدبگیر، مزدوره که آدم میکشه. در نتیجه شما وقتی میبینید که آدم‌های این چنینی در حال حاضر با جمهوری اسلامی دارن کار میکنن، به واقع همینه. یعنی نشون میده که جمهوری اسلامی از تمام ابزارهای مافیایی و ابزارهای کثیف جهان استفاده میکنه برای رسیدن به اهدافش. و ما باید به خاطر داشته باشیم چندی پیش هم همین مسئله تکرار شد در ترکیه، در قبرس، در ارتباط با حمله به شهروندان اسرائیلی. بعد سال‌هاست که دیگه قضیه از حالت سپاه قدسی که افرادی اعتقادی حالا به هر علتی رفتاری می‌کردن خارج شده و کار افتاده به دست گنگسترها و جانیانی که جمهوری اسلامی بر اونها پول خرج میکنه تا آدم بکشه. خب از منظر جمهوری اسلامی به قول آمریکایی‌ها دینایبیلیتی یا اینکه بتونن خودشون رو دور نگه دارن و بگن ما نمیدونیم، ما نبودیم، هم راحت‌تر میشه وقتی در واقع میدی کار دست یه نفر دیگری که دیپلمات نیست یا سپاهی نیست. در یه مورد، 2 مورد، 10 مورد بله، ولی وقتی شما دیگه یک روال میشه براتون، جهان به لحاظ قضایی باور میکنه پشت این پرونده شما هستید. اگه یک مورد باشه خب ممکنه گردن یک روس بیفته، گردن یک موردی بیفته. همین پیدا کردن این فرد اومروف به کمک گروهی از محققین اوکراینی بوده که اونا برای جرایم سازمان یافته روسی کار میکردن و سر در آورده پرونده از اینجا. این نشون میده که یک حالا به قولی
میشه گفت ید واحدی بین جنایتکارا الان وجود داره که شما در روسیه هم میتونید رد کارهای جمهوری اسلامی رو پیدا کنید، در واقع جمهوری اسلامی میتونید رد روس‌ها رو پیدا بکنید و این یک یونیتی، یک وحدتیه برای اینکه اینا از همه ابزارهای خلاف دارن استفاده میکنن تا بتونن کارشون بکنن. مسیح النژاد چند شاید مثلا حدود یه سال قبل یه توییتی کرده بود، تشکر کرده بود از دادستان چک و همچنین اظهار امیدواری کرده بود که این باعث این بشه که دقیقاً جمله که شما میگی گفته بود که باعث این بشه که شما بدونید جمهوری اسلامی تروریسته و من فکر می‌کنم کاملا نشانه همینه. جمهوری اسلامی تروریسته، هر نوع ابزار حقوقی هم که از خودش دور میکنه در نهایت رفتاری که داره میکنه رفتار تروریستی است. ممنونم از اردوان روزبه همکارم اینجا در استودیو. نماینده تبریز در مجلس شورای اسلامی که خبر واگذاری خودروهای شاسی بلند رو به نمایندگان افشا کرده بود در دادگاه بدوی به 1 سال حبس محکوم شده. احمد علیرضا بیگی به روزنامه شرق گفته دومین جلسه دادگاهش به اتهام نشر اکاذیب هفته پیش برگزار شده و رأی 1 سال حبسش صادر شده و در صورت تایید این حکم در دادگاه تجدید نظر آقای علیرضا بیگی باید به زندان بره. علیرضا بیگی افشا کرده بود که 70 نماینده مجلس برای پس گرفتن امضاشون برای استیضاح وزیر صنعت و معدن خودروهای شاسی بلند دریافت کردند. عامه مردم این است که امتیازات ناروای مکتسبه در مورد خودروهای شاسی بلند داوطلبانه به بیت المال اعاده شود. اظهاراتی از قبیل خلاف شهر و قانون نبودن گرفتن این اتومبیل‌ها و یا تعبیر گدابازی به مخالفت افکار عمومی یک نمک پاشیدن بر روی زخم مردم است. این یک خبر فوری است. تصاویر زنده داریم، البته خبر فوری نیست، فقط تصاویر زنده داریم از اسرائیل تا ارتباطمون برقرار بشه با مهمان بعدی برنامه. آنچه که می‌بینید تظاهراتی هستش که در گمان می‌کنم تل‌آویو هست که هفته هاست در جریانه به خاطر تصمیم‌های دولت آقای بنیامین نتانیاهو برای تغییرات در نظام قضایی کشور که با مخالفت‌های گسترده‌ای روبرو شده تا اندازه‌ای که حتی یکی از مهمترین متحدان این کشور یعنی اینجا ایالات متحده آمریکا هم تا همین اواخر از دعوت رسمی از آقای نتانیاهو استقبال نمی‌کرد. هرچند دیروز می‌دونید که بعد از ماه‌ها تنش سرانجام رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا از بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم دعوت کرد تا به واشنگتن دی سی بیاد. امروز هم رئیس جمهوری اسرائیل وارد واشنگتن دی سی میشه و در هم مجلس قرار صحبت بکنه و هم فردا چهارشنبه با رئیس جمهوری در کاخ سفید دیدار میکنه. تصاویر ماشین‌های آبپاش رو میبینید که معترضان اسرائیلی رو که به سیاست‌های دولت دست راستی آقای نتانیاهو معترضن سعی میکنه که از خیابان‌های تل‌آویو متفرق کنه. همزمان با سفر رئیس جمهوری ترکیه به عربستان سعودی، ریاض میگه با آنکارا قراردادهای تجاری جدیدی از جمله برای خرید پهپاد امضا کرده. رویترز این قرارداد رو برای ترکیه بسیار سودآور و دستاوردی برای دولت این کشور خونده که از شرایط اقتصادی مناسبی برخوردار نیست. ریاض و آنکارا همینطور چندین تفاهمنامه در بخش انرژی، صنایع نظامی و موارد دیگه امضا کردند. آقای اردوغان در تلاش برای جذب سرمایه‌گذاری‌های خارجی بعد از عربستان راهی قطر و بعد از اون به امارات متحده عربی خواهد رفت. شکریا برادوس، تحلیلگر امور بین‌الملل اینجا در استودیو با ماست. چقدر فکر می‌کنید که سفر به این کشورهای حاشیه خلیج فارس که بسیار متمول هستند، روابطشون البته با ترکیه بالا پایین داشته در این سالها، میتونه کمک بکنه با آقای اردوغان که از این بحران اقتصادی که در ترکیه الان وجود داره تا اندازه‌ای بتونه بیاد بیرون؟ البته تنها در مورد کشور خاورمیانه نیست، بلکه تقریبا تازه بعد از انتخابات ترکیه سیاست خارجی جدید داریم از اردوغان می‌بینیم. برای من جالبه وقتی دیشب یکی از اخبارایی که خود یعنی صباح ترکیه یعنی کانال‌های مطبوعاتی ترکیه چاپ می‌کردن، روابط ترکیه با یونانه
که می‌بینیم چقدر اون تنش‌ها بالا بود، حتی احتمال یه درگیری بود قبل انتخابات. وقتی که کاملا اون تصویر رو من نگاه می‌کنم که چه شد، سیاست خارجی اردوغان داره برمیگرده به همون سیاستی که داوودوغلو قبلا گذاشت، قبل از اینکه ما بهار عربی داشته باشیم، قبل اینکه اردوغان بخواد اون سلطنت عثمانی رو دوباره زنده کنه. تقریبا سیاست موفقی داشته داوودوغلو در سیاست خارجی AKP یا حزب اردوغان. اینجا دوباره برگشته به همون سیاست، یعنی زیرو پرابلم with neighbors، یعنی هیچ مشکلی با هیچ همسایه‌ای نداشته باشه. وقتی یونان رو در نظر میگیری که در همین نشست ناتو با رئیس جمهور با نخست وزیر یونان نشست داشته و قرار امسال هم نشست‌هایی داشته باشن، وقتی که مشکلاتشون بر سر همون جزایر، بر همون منابع گازی که به ترکیه بهش میگن اگه، اون قسمت‌هایی که با هم مشکل دارن و داریم می‌بینیم که قراره با یونان بشینه، پس درنش برای کشورهای عربی باید خیلی راحت‌تر باشه. وقتی که می‌بینیم اردوغان اون منابع مادی رو که لازم داره از اون کشورهای عربی، مخصوصا عربستان با اون قراردادی که الان امروز بسته، برای هر دو طرف خب 100% سودهایی داره، ولی برای اردوغانی که دست از اون پروژه اسلام سیاسی خودش برداشته با شکستی که در بهار عربی و خودش و اخوان المسلمین و برنامه‌ای که داشت و خود قطر هم به نظر من شکست خورده در اون پروژه‌ای که داشتن، الان این تغییر سیاست خارجیه و این به نظر من درس خوبی هم هست برای کشورهایی که چنین فکری دارن در سیاست خارجی مثل ترکیه. باید برای جمهوری اسلامی، به نظر من برای ایران هم یک درسی میتونه باشه که تو نمیتونی ثابت بگی الا بلا این سیاست خارجی منه و من با ایدئولوژی اسلام شیعی یا اسلام سنی پیش میرم. تو باید فلکسیبیلیتی داشته باشی تو سیاست خارجی و وقتی که لازمه تغییر کنی باید تغییر کنی. این نگاه پراگماتیکه دیگه. چقدر فکر می‌کنی این جیب خالی در ترکیه باعث این رویکرد پراگماتیک شده؟ اصلا هر تحلیلی هم که الان گوش کنی اولین حرفشون همینه. اولین حرف هر کسی هم که سیاست خارجی ترکیه رو نگاه میکنه میگه به خاطر اینکه اصلا کلا دیگه چه از نظر اقتصاد داخلی، چه از نظر اینکه داره کشور به فروپاشی میده، چه از نظر تعیین این کابینه اردوغان. وقتی کابینه‌ش رو اینجوری گذاشت نشون داد که موضوع اولش اینه که بتونه روابطش رو بهتر کنه. چه تغییر در وزیر دارایی، چه تغییر در وزیر خارجی. هاکان فیدان به این مشهور، خب الان وزیر خارجه شده، به این مشهوره که بیشتر به طرف بهتر کردن روابط با کشورهای غربیه. به نظر من برای همینم دیدیم خب قبل از انتخابات اردوغان صحبت‌های اردوغان، اون ریتریک یا اون صحبتی که استفاده می‌کرد خیلی متفاوت اردوغانی که الان بعد انتخاباته، چون الان راحت‌تر میتونه تغییر بده. قبلا به اون حس ملی گرایی، به اون اسلام سیاسی، به همه چی احتیاج داشت برای اینکه بتونه انتخابات رو ببره، ولی الان به نظر من راحت‌تر میتونه تغییر بده اون سیاست خارجیشو. و چیزی هم که داریم الان می‌بینیم به نظر من همون شکست اردوغان در سیاست داخلی بوده و شکستش تو اون پروژه اسلام سیاسی که می‌خواست جای عربستان رو در خاورمیانه بگیره، می‌خواست بعد بهار عربی قدرت نرم ترکیه، همون سافت پاور ترکیه تو منطقه رو داشته باشه. ما در مورد عربستانی صحبت می‌کنیم که چند سال پیش حتی فیلم‌های ترکی رو هم قدغن کرده بود. نمی‌خواست اون سافت قدرت نرم ترکیه در خاورمیانه باشه. الان عربستان هم از اون مطمئن شده. خب ترکیه اومد شکست خورد، الان که ترکیه است که محتاج عربستان. درست عربستان داره خرید می‌کنه بایراکتار یا همون پرچمدار اون درونا رو یا اون پهپادها رو می‌خره، ولی اینجا ترکیه است که دست به دامن کشورهای حوزه خلیج فارس شده. ولی با تمام این کشورهایی که بهشون اشاره کردید منافع متضاد هم زیاد داره. مثلا با بعضی از کشورهای حاشیه خلیج فارس، حالا قطر به کنار، در لیبی میدونیم که منافع متضاد دارن. در سوریه هم دست کم تا گذشته اینطوری بوده، حالا با قدرت گرفتن دوباره آقای اسد تا حدودی تغییر کرده. یا همون بر در غرب ترکیه به یونان اشاره کردید، میدونیم که منابع گازی وجود داره بین دو کشور. سر بحث قبرس یونانی ها خیلی نقش بازی میکنن. چطور میتونه مانور بده وسط این همه چالش‌های بین‌المللی؟ به نظر من وقتی که اردوغان میاد در مورد قبرس ترکی و قبرس یونانی صحبت میکنه و تصمیم میگیره با یونان سر این منابع گازی صحبت کنه، یعنی کشوری مثل لیبی و سوریه و اینا هم داره گفتگوهای انجام میده. در مورد سوریه موضوع خیلی پیچیده است، چون که از یه طرف خب میدونید قبل انتخابات اسد میگفت خب من حاضر نیستم با اردوغان بشینم، چون اگه بشینم اینجا اردوغان بهش امتیاز میدم، چون وضعیتش خرابه نسبت به پناهنده‌های سوری که در ترکیه هستن، نسبت به اون ناامن بودن مرزهای قسمت سوریش بودنش و اون جنگی که در ادلیب ادامه داره و اون حمایت‌های از گروه‌های شبه نظامیای تندرویی که در ادلیب و باقی قسمت‌های سوریه داره. اینجا اسد حاضر نبود که با اردوغان بشینه، چون که فکر می‌کرد خب اردوغان مثل بیشتر کشور اروپایی اردوغان دو انتخابات میبازه و پس در نتیجه لازم نیست ما بهش کمک کنیم. هیچ کدوم در رو برای اردوغان باز نکردن، ولی تو این مورد عربستان در رو باز کرد، در رو نبست، چون که تقریبا اگه اشتباه نکنم 2 هفته قبل از انتخابات ترکیه بود که عربستان از نظر مادی به بانک‌های ترکی کمک کرد.
و اینجا یک مانور خوب سیاسی نشون داد که من مثلا منتظری نیستم که یک کودتای سیاسی علیه تو انجام بدم تا بتونم روابطمو با تو بهتر کنم. اینجا کارتا رو من همیشه هم گفتم کارتا رو اینجا عربستان خیلی خوب بازی کرده تا الان، باعث شده یه اکتوری باشه. چون اینجا چی میگه؟ اینجا میگیم که در مقابل اون قدرت اقتصادی که کشورهای خاورمیانه مخصوصا عربستان دارن، اینجاست کشورهای دیگه سرخم میکنن و کوتاه میان از اون سیاستی که دارن. ولی چیزی که در آینده به نظر من منتظرش خواهیم بود و من صحبت خواهم کرد در این مورد اینه که اختلافات بین امارات و عربستانه. اختلافاتی که اون درست تمام رقابت‌های منطقی دارن کنار میذارن و کشورهای چه روسیه، چه آمریکا، چه چین سیاست خوبی بازی کردن، ولی باز هم در داخل خود خاورمیانه انقدر آسان نیست که رقابت کنار گذاشت. وقتی قدرت بیشتر باشه، اون برای به دست آوردن قدرت کشورها در مقابل هم قرار میگیرن. ولی همسوترن با سعودی در مقایسه با قطریان، نه؟ یعنی مثل داستان قطریا دفاع از اخوان المسلمین که تو عربستان تو امارات جایی نداره. وقتی که میگم رقابت قدرته، حتی در مورد GCC یا اتحادیه کشورهای عرب هم الان امارات ناراحته که چرا باید تمام قدرت در دست عربستان باشه. کشورهای وقتی هر اقتصادی خارج از منطقه بیاد داخل کشورهای عربی بشه، عربستان میگه باید اولین افیس اصلیش تو عربستان باشه. امارات مخالف اینه، میگه چرا باید اولین افیسش تو عربستان باشه. یعنی وقتی که بیشتر قدرت میاد به طرف خاورمیانه، فکر نکنیم که خب همه چی خوب خواهد بود و این کشورها با هم کنار خواهند اومد. درست الان قطر روابطش با همه خوبه، ولی احساس من اینه که روابط امارات با عربستان تنشش ممکنه اینجا بالا بره و این تنش رو کی کنترل خواهد کرد و آیا عربستان قادر به این خواهد بود که با هم کنار بیان سر اون فرصت طلایی که براشون پیش اومده یا نه؟ این رو باید به نظر من دید و احتمالش بالاست به نظر من تنش بالا بره. شکریه برادوس، تحلیلگر مسائل بین‌الملل، ممنونم از شما. خب برگردیم به خبر افشاگری در مجلس ایران. همونطور که پیشتر گفته شد، نماینده تبریز در مجلس که خبر واگذاری خودروهای شاسی بلند رو به نمایندگان افشا کرده بود، در دادگاه بدوی به 1 سال حبس محکوم شده. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی با ماست. آقای رجبی، پیش از هر چیز مگه نمایندگان مجلس مسئولیت ندارن در مورد حرفایی که میزنن؟ سلام خدمت شما و همه مردم ایران. آره، یک چیزی دارن اونجا به نام کنترل و نظارت بر نمایندگان. اول میره اونجا، اونا تشخیص میدن که مثلا در حوزه نمایندگیش بوده یا نه. اگر اون فعالیتش در حوزه نمایندگیش نباشه، ارجاع میدن به قوه قضاییه. اما خیلی عجیبه، خیلی بی سابقه است این حرکت. یعنی بوده کسانی که جرم کیفری کردن، یعنی حالا این صحبت که در هر انتهاش ربط به مردم داره، شخصا یک جرمی رو کردن ولی مسئولیت قائل شدن نبوده. اما اینه که جمهوری اسلامی میاد این کار بی سابقه رو میکنه، یعنی با همون عنوان جرم افشاگری، یعنی نمیاد صبر کنه مثلا یک جرمی رو بهش نسبت بده، همون رو با انقدر سریع. مثلا آقای فرداد توی مصاحبه‌های اول همین آقای بیگی میگفت تو اولین باری که رفت دادگاه اصلا هنوز شکایت نشده بود، یعنی قاضی اونجا خودش رسما بدون مدعی العموم وارد شده بود. نشون میده که این موضوع بسیار مهمه، نشون میده که این موضوع زوایای پنهانی داره. شاید یه جاهایش هم به خود این نماینده مربوطه، به شخص آقای بیگی. بالاخره آقای خامنه‌ای و جمهوری اسلامی تلاش کرده یک حکومت یک دستی درست بکنه، هزینه داده برای این یک دستی. حالا یکی دو تا نماینده خلاف جهت شنا میکنن. خامنه‌ای میاد میگه مجلس انقلابی و یک تقدسی براش قائل میشه، بعد یه نماینده میاد اونجا میگه که آقا اینقدر فساد علنیه که مثلا توی پارکینگ مجلس میزنن بیا شاسی بلند بگیری. در مملکتی که مثلا وضع خودرو اینجوریه، مردم برای گرفتن یه پراید بعد بیان برن تو صف قرعه کشی بشه اینا. مثلا تو آبان 98 هم یک صحبتایی داشت که خیلی صحبتای تندی داشت و همین اواخر هم یه مسائل داشت. یه جوری مثلا یه ربطی هم به خود این نماینده داره که انگار چوب خطش پر شده بود و می‌خواستن ازش انتقام بگیرن. فرداد یه نکته بسیار دقتی که باید بکنیم، مافیای خودروسازی هم هست. یعنی یک قدرت نمایی بود برای مافیای خودروسازی. خودروسازی در ایران قلک نهادهای امنیتیه. همونجوری که مثلا وزارت نفت قلک نهادهای نظامیه، خودروسازی مال نهادهای امنیتی، باند امنیتی. هیچ که نمیتونه جلوی خودروسازا وایسه، چون با هماهنگی بهتر رهبری اونها اون صندوق پولی اونها.
تو هر کسی که میامد مجبور بود با خودروسازا و اون نهادهای امنیتی کنار بیاد. اما فاطمی امین یک مهره بسیار مهمی بود برای خودروسازا، یعنی حافظ منافعی بود. این مسئله افشاگری بیگی باعث شد فاطمی امین بیفته، یعنی و اون نماینده رو اون مهره رو از دست بدن. یعنی فاطمی امین خیلی مسائل رو برای اونها تسهیل میکرد. مثلا هر کسی که میومد وزارت رو میگرفت سعی میکرد در ظاهر هم شده یه فاصله با خودروسازا نشون بده، یه صحبتایی میکرد، بالاخره خودروسازی به یک عامل کشتار تبدیل شده. اما انداختن فاطمی امین خیلی برای اونها مهم بود. نکته آخرش هم هست پیغامی که فرداد ما داریم از این مسئله میگیریم، یعنی جمهوری اسلامی تصمیمش رو برای یک دستی حتی در انتخابات آتی گرفته. یعنی 2-3 تا کسی که مثل بیگی یا کچویی یا کسای دیگه هستن قوی با اونها برخورد میشه و داره به ما نشون میده که انتخابات مجلس هر صدایی که در مخالفشون باشه اینگونه باش برخورد. به همین برخورده اشاره کردید. خب این گمان میکنم نشان از این داره که اگر در داخل همین چارچوب جمهوری اسلامی هم نماینده مجلس دیگری یا هر کسی دیگری از مقامات جمهوری اسلامی جرأت بکنه بخواد در مورد فسادی این چنین افشاگری بکنه، هزینه سنگینی پرداخت خواهد کرد. اتفاقا همینه. ببین جمهوری اسلامی میخواد همین پیغام رو بده که مثلا کسی دیگه این مسیر رو نره. یعنی واقعا خامنه‌ای خب تو اون دیداری که مثلا با مجلس کرد همین رو گفت دیگه، گفت باید خیلی راحت نتونن تهمت بزنن. چون ببین مثلا وقتی که خامنه‌ای یک صحبتی رو میکنه اونها بعد میان از این استفاده میکنن. این هزینه افشاگری در جمهوری اسلامی حتی برای افراد خودشون باید سنگین بشه. یعنی باید بفهمن یک میتونستن، یعنی به نظر من جمهوری اسلامی عمدن میخواد این پالس رو بفرسته که بقیه کار دستشون بیاد. میگه یک نماینده‌ای که نماینده مجلس مستقره میان به همین جرم، یعنی صبر نمیکنم بعداً به یک جرم دیگه اون رو انجام بدن. گویی که میخواهد بگه که این سیستم، این وضع همینه که هست، حالا یا باید خودتون رو در این چارچوب بمانید یا اگر نمیمانید در این چارچوب میخواهید خلاف جهت بازی بکنید، مجلس انقلابی مثلا بخواید عدالت‌خواه باشید یا حرفی بزنید، باید این گونه هزینه بدید حتما. چون میدونی که موضوع شاسی بلندا دروغ نبود، حتی رسید نماینده‌های مجلس اومدن گفتن بله اینجوری شده، یا کسای دیگه اومدن گفتن. موضوعش الان نیست که شما چرا این رو گفتی، موضوعش چرا این رو علنی کردی. افشای فساده، نه اینی که بگن دروغ گفته. این پالس رو داره میده که وضع موجود، فساد سیستماتیک و سیستم فاسد خیلی قویه، هم در قوه قضاییه و همه اینها یک شبکه مافیایی هستند که به هم مربوطه. ممنونم از شما. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد برای بررسی پیامدهای هوش مصنوعی ساعتی پیش به پایان رسید. دبیرکل سازمان ملل از فرصت‌هایی که این فناوری برای پیشبرد حقوق بشر و کمک‌های بشردوستانه فراهم کرده یاد کرد، هرچند که درباره شیوه بکارگیری اون هم هشداری جدی داد. آنتونیو گوترش در عین حال خواهان ایجاد نهادی مثل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی برای نظارت بر این فناوری شده. نماینده آمریکا در این نشست گفت سوء استفاده از هوش مصنوعی به عنوان ابزاری برای سانسور، سرکوب و نقض حقوق بشر برای امنیت جهان خطرناکه. سیستم‌های خودکار همین حالا به رشد مؤثرتر محصولات غذایی، پیشبینی مسیرهای طوفان و تشخیص بیماری‌های افراد کمک می‌کنند. هوش مصنوعی اگر به درستی مورد استفاده قرار بگیره، میتونه پیشرفت ما برای دستیابی به اهداف توسعه پایدار رو تسریع کنه. اما هوش مصنوعی این توانایی رو هم داره که تهدیدها و مناقشات جهانی رو از طریق پخش دروغ و اطلاعات نادرست، تشدید سوگیری و نابرابری، تقویت خرابکاری‌های سایبری و تشدید نقض حقوق بشر بیشتر کنه. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل با ماست. مریم، جدای از اعتراضاتی که می‌دونیم این ور اونور این روزها زیاد هست در مورد نگرانی‌ها در مورد سرنوشت استفاده از هوش مصنوعی، آیا هیچ حرفی زده شد که نشان از یک اقدام عملی هم باشه؟
فرداد امروز در جلسه شورای امنیت سازمان ملل درباره فناوری هوش مصنوعی حرفای زیادی زده شده، از جمله اینکه از این فناوری به عنوان یک شمشیر دولبه یاد شد. کشورهای عضو شورای امنیت در گفتگویی که در جلسه امروز داشتن گفتن که این فناوری تونسته فرصت‌هایی رو ایجاد بکنه در زمینه تحقیقات علمی، علوم پزشکی، همچنین در مورد تسهیل کردن کمک‌های بشردوستانه و رسیدن زودهنگام به اهداف توسعه پایدار و این یک گام مثبت در این زمینه هست و این فناوری میتونه به جهان کمک بکنه که در زمینه صنعت و اقتصاد هم پیشرفتی داشته باشه. اما از طرفی دیگه این فناوری میتونه باعث برهم زدن صلح و امنیت جهانی باشه، میتونه جنگ‌های هسته‌ای رو شانسش رو بیشتر بکنه و همچنین باعث جنگ‌های سایبری بشه، باعث میشه که تئوری‌های توطئه و اطلاعات نادرست رو بیشتر منتشر بکنه و دموکراسی‌ها رو مختل بکنه و همچنین میتونه کلاً این فرصت رو به گروه‌های تروریستی بده تا از این فناوری به نفع خودشون استفاده بکنن. همه اعضای شورای امنیت با هم اتفاق نظر داشتن بر اینکه باید سازمانی مثل سازمان ملل یک چارچوب ویژه‌ای رو ایجاد بکنه برای نظارت بر این فناوری و مخصوصا شورای امنیت سازمان ملل باید کلاً پیش قدم بشه در این زمینه تا بتونه در این مورد نظارت بهتر و مفیدتری بر این فناوری داشته باشه و این خودش گام مهم و مؤثری بود که اعضای شورای امنیت مخصوصاً اعضای دائم شورای امنیت در این مورد بحث و گفتگو رو آغاز کردن. میدونن که فناوری هوش مصنوعی موضوعی هست که روزی دامنگیر شورای امنیت سازمان ملل خواهد شد و میتونه از این فناوری در میدان نبرد استفاده بشه و کشورها میتونن از این تکنولوژی به طور منفی استفاده بکنن و به همین دلیل بود که دبیر کل سازمان ملل و کارشناسانی که در زمینه هوش مصنوعی در این جلسه شرکت کرده بودند به شورای امنیت گوشزد بکنند و بگن که باید شورای امنیت درباره هوش مصنوعی یک چارچوب ویژه در نظر بگیره و بتونه نظارت ها رو بیشتر بکنه. همونطور که تو گفتی دوباره دبیر کل سازمان ملل آنتونیو گوترش استقبال کرده از ایجاد آژانسی مثل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تا بتونن درباره فناوری هوش مصنوعی اقدامات مؤثرتری رو انجام بدن. جک کلارک که خودش صاحب یک شرکت هوش مصنوعی هست و یی زنگ که استاد دانشگاه هست در دانشگاه علمی چین کسانی بودند که در این جلسه به عنوان کارشناسان و دانشمندان شرکت کردند و اونها درباره خوبی‌ها و بدی‌های هوش مصنوعی به اعضای شورای امنیت گفتند و یکی از موضوعاتی که خیلی قابل توجه بود فرداد که ما این روزها هر طرفی میریم در مورد فناوری هوش مصنوعی میشنویم این بود که هوش مصنوعی نباید کنترل انسان‌ها رو به دست بگیره. این انسان‌ها هستند که باید همیشه کنترل هوش مصنوعی رو به دست داشته باشند و اجازه ندن که هوش مصنوعی بتونه به جای انسان‌ها تصمیم بگیره و اگر این اتفاق بیفته مطمئناً صلح و امنیت جهانی به خطر خواهد افتاد. جیمز کلیورلی وزیر خارجه بریتانیا ریاست جلسه امروز رو به عهده داشت. همونطور که میدونی در ماه جولای ریاست شورای امنیت در دسترس بریتانیا ها هست و به همین دلیل بود که یکی از آژندای مهمشون همین موضوع بود. ولی باید بگم که بله فعلا اعضای شورای امنیت تلاش دارن تا یک هماهنگی ویژه‌ای رو ایجاد بکنن برای مبارزه با خطرات هوش مصنوعی. ممنونم از تو. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک.
گروه طالبان در افغانستان زنان را از شرکت در امتحانات کنکور برای ورود به دانشگاه منع کرده. وزارت تحصیلات عالی طالبان گفته که فقط دانش آموزان پسر اجازه شرکت در این آزمون رو دارن. پارسال کنکور سراسری در حالی برگزار شد که داوطلبان زن با محدودیت انتخاب برخی رشته‌ها مواجه شدند. از زمان روی کار آمدن این گروه در افغانستان محدودیت‌های گسترده‌ای برای زنان و دختران ایجاد شده. فاطمه امان تحلیلگر مسائل خاورمیانه اینجا در استودیو با ماست. دیگه شمشیر کامل از رو بستن، یعنی پارسال اگه یادتون باشه اجازه دادن که شرکت بکنن زنان در بعضی رشته‌ها، خیلی رشته‌ها رو منع کرده بودن، ولی دیگه امسال عملاً گفتن که ادامه تحصیل معنایی نداره. خب همه چی همونجوری که شما گفتین گام به گام انجام شد. میدونید اولا قبل از اینکه روی کار بیان این سری قول دادن که با آموزش تحصیل دختران هیچ کاری نخواهند داشت. یه مقداری جامعه جهانی رو به اصطلاح آروم می‌کردن، ولی خب همه این اتفاقا رو برای خیلی‌ها قابل پیش بینی بود. واقعا به هر حال واقعیت اینه که تفکر و به اصطلاح اندیشه این گروه تغییر زیادی نکرده. منتها اجازه بدین من به جز اینکه بگم به اصطلاح اینا بخشی از حساس‌ترین مطلبی رو که برای جامعه جهانی مهمه در نظر گرفتن و فشارها رو روی اون گذاشتن. یعنی مردم افغانستان رو به گروگان گرفتن، اقلیت‌های مذهبی و قومی و مخصوصا زنان رو. حالا این یک طرف قضیه است. یک عامل دیگه هم که واقعا خب خیلی‌ها هشدار میدادن، این درگیری‌های بین اختلاف‌های بین گروه طالبان در این روزها، در این ماه‌های اخیر مقداری به اصطلاح سوق پیدا کرده به طرف گروه خلافت اسلامی خراسان. احتمالاً بخشی از یعنی بدنه داخلی یا رهبری طالبان یه مقدار خودش رو در رقابت با داعش هم می‌بینه. در اینجا باید یک کارایی بکنه که اساساً باعث یعنی جلوگیری کنه از پیوستن بخشی از این بدنش به گروه‌های اسلامی و به اصطلاح خلافت اسلامی، حالا به ویژه خلافت اسلامی خراسان. برای همین انتظار میره اگر که این واقعا روند واقعیت داشته باشه، خب میشه تصور کرد که حتی از این بدتر هم بشه. حالا آموزش ابتدایی دختران رو به خوبی ممکنه این رو هم اساسا جلوش بگیرن برای اینکه بخش‌هایی رو از درون خودشون راضی نگه دارن. اگر درست متوجه شده باشم شما میگید در افراطیگری عملاً در رقابتن الان با داعش و خراسان. دقیقاً. ببینید بخش‌های از طالبان اساساً جدا شدن از طالبان و به گروه‌های مثل خلافت اسلامی خراسان پیوستن. حالا هم مشکل معیشتی تو اون نمی‌خوایم وارد بشیم، هم مشکل معیشتی بوده براشون، یعنی اون به اصطلاح به لحاظ مالی از طرف گروه طالبان به خاطر مشکلات مالیش تامین نمی‌شدن. یکی دیگه هم این که ایراد دارن، اشکالشون به سیاست‌های رهبری طالبان اینه که یه مقداری نرم هستن در مقابله، یعنی تالران به اصطلاح تعامل نشون میدن در مقابل خواسته های جامعه جهانی. شما ببینید که اونا دیگه به لحاظ تندروی و خشک مغزی تا چه درجه قرار دارن. خانم امان، گمان میکنم یه بخش تلخ داستان اینه که نقض حقوق بشر، نقض زنان در جای مختلف دنیا خب وجود داره، شاهدش هستیم با کم و کیف متفاوت، ولی یک جاهایی از دنیا هستش که هیچ نوری در ته اون تونلش دیده نمیشه، مثل کره شمالی و الان متاسفانه افغانستان هم تا حدودی این شکلی است. یعنی مشخص نیستش که بالاخره راه برون رفت از این وضعیت چه میتونه باشه. بله، خب ببینید واقعیت این هست که افغانستان اساساً همیشه این پیچیدگی غامض رو داشته، ساختار شدیداً قبیله‌ای و به اصطلاح گوناگونی مذاهب و قوم‌های مختلف، همیشه این اختلاف‌ها اساساً وجود داشته و عرض کردم نقطه حساسی که برای جامعه جهانی مهمتره و آسیب پذیرترین کسان زن‌ها هستن. یعنی اعمال خشونت در مقابل زنان متاسفانه نه کنتوری داره و نه میشه حالا در یک کشورهای جاهای خاصی کامل جلوشو گرفت. ولی من دلم میخواد در پایان یک کلمه امید بخش بگم. این واکنش زنان افغانستان واقعاً به نظر من قابل تحسین بوده اگر که ما درجه آزار و آسیبی که اینها در مقابل در به اصطلاح معرضش هستن رو در نظر قرار بدیم، می‌بینیم که فوق‌العاده واقعا عمل کردن و از یک نظر قابل درک این کینه و قساوتی که طالبان در مورد زنان اعمال میکنه و اساسا جلوی اینا رو بگیره که
برگردونه تو پستوها و به اصطلاح وضعیت تهجر قرون وسطاییشون رو اعمال بکنه. با این وضعیت به نظر نمیاد اون تلاششون برای شناسایی بین‌المللی هم فعلا به جایی برسه، نه؟ یعنی از منظر پراگماتیک هم حتی فکر نمی‌کنن که خب 2 تا امتیاز بدیم که شاید شناسایی بگیریم. خب دفعه قبل یادتون میاد که یک جایی بالاخره هم سازمان ملل وقتی که به اصطلاح ممنوع کردن کار زنان رو در سازمان‌های بین‌المللی، سازمان ملل خب تهدید اینجوری قرار گذاشت که تمام نیروهاشو بیرون بکشه و هر گونه کمکی رو قطع بکنه. طالبان اومدن یه مقداری تعدیل کردن، گفتن نه حالا منظورمون این نبوده، فرض کنید یک مرحله کوتاه‌تر اومد و خب سازمان ملل هم برگشت، انگار که هر دو طرف منتظرن اون یکی یک گام به اصطلاح دیگه برداره. ولی واقعیت اینه که اهرم فشار طالبان هم همینه روی جامعه جهانی، نه فقط این ور نیست که اهرم فشار رو طالبان نداره، طالبان هم گروگان گرفته یک ملتی رو و سر مسئله دختران خب یه مقدار حساسیت بیشتره و احساس میکنن اینجوری بیشتر درد جامعه جهانی رو دردش میارن، میدونید. و واقعیت تهدیدی هم احساس نمی‌کنن به گمانم دیگه، چون می‌بینن آمریکایی‌ها با این وضع نه چندان جالب خارج شدن، بعید میدونن که بخوان برگردن. احتمالاً فکر نمی‌کنن که تا دوباره لشکرکشی مثل بار گذشته صورت بگیره، ولی واقعیت این هست که حالا این یک سوی قضیه است. یک سوی قضیه هم این که الان نگرانی منطقه‌ای و حتی مثلا حالا کشوری مثل آمریکا هم متوجه این خطر بالقوه هستند که افغانستان الان داره پایگاه واقعا گروه‌های مجموعه کلکسیونی از گروه‌های فوق‌العاده خشونت طلب و افراطی داره میشه و همون دلیلی که در مرحله اول اصلا حمله کردن به افغانستان. بله متاسفانه. و خب این راست میگید یک بنبستی الان اساسا قرار داره، ولی میخوام بگم که یه مقداری وضعیت این که کشورهای منطقه‌ای به خودشون بیان یا جامعه جهانی یه مقدار به خودش بیاد، الان به نظر من وضعیت یه مقدار تا چند ماه پیش متفاوت شده و اونم عرض کردم به خاطر خطری که احساس میکنن از اینکه افغانستان پایگاه بسیار تروریسم بین‌المللی بشه. یادمون باشه توی قرارداد دوحه این اساساً جزو بسیار شرط‌های اصلی بوده و به نظر میاد که این شرط اساساً زیر پا گذاشته شده و خب اینجوری طالبان یه مقدار اساساً احتمالاً خطر بیشتری احساس میکنه به واسطه اینکه خب قرارداد یا اون توافق ممکنه شکسته شده باشه عملاً. ممنونم از شما فاطمه امان، تحلیلگر امور آسیا میانه اینجا در استودیو با ما. نیروهای اوکراین میگن ساعتی پیش با انهدام پهپادها و انبار موشک‌های کروز روسیه از حملات تلافی جویانه این کشور به بندر اودسا جلوگیری شده. دیروز ولادیمیر پوتین از پاسخ تلافی جویانه روسیه به حملات پهپادی اخیر اوکراین به پل کریمه خبر داده بود، حملاتی که به گفته مسکو خسارت جدی به دنبال نداشته. در این زمینه با ریچارد آرنولد دانشیار علوم سیاسی در گفتگویی کردم و ابتدا از او درباره سناریوهای پایان جنگ اوکراین و روسیه پرسیدم. من فکر می‌کنم چند سناریوی واقع‌بینانه وجود داره. اولین مورد انجماد جنگ و گرفتن کنترل منطقه‌ای است که روسیه در حال حاضر اونا رو اشغال کرده. گرفتن تمام سربازهای روسیه پوتین رو منزوی می‌کنه، چون اون الان اون مناطق رو رسما بخشی از فدراسیون روسیه اعلام کرده. سپس به نوعی از مذاکره در شرایط آتش‌بس و شاید به نوعی درگیری منجمد که احتمالاً برای چندین دهه ادامه داره می‌رسیم. سناریوی دیگه فروپاشی کامل داخلی روسیه است. همونطور که به وضوح در مورد شورش واگنر دیدیم، میتونیم سقوط روسیه رو از درون ببینیم که یک سناریوی قابل قبول دیگه است. مطمئنا میدونید که بزرگترین مشکل در مورد هر نوع فروپاشی داخلی روسیه کنترل سلاح هسته‌ایه و اینکه آیا کنترل اونها به دست جنگ سالاران میفته یا حتی دانشمندان هسته‌ای که مایلن دانش خودشون رو در ازای پول نقد یا کالای دیگه بفروشن. با این حال مطمئنا داشتن یک روسیه باثبات به مراتب بهتره، اما طوری که پوتین سیستم خود رو ساخته اونقدر سوس بنیاد هست که مثل یک خانه پوشالیه. شکنندگی بسیار بیشتر از اون چه که از بیرون می‌بینیم وجود داره. هیچ کس شورش واگنر رو پیش بینی نمی‌کرد، اما تعداد زیادی گروه‌های نظامی خصوصی دیگه وجود دارن، از جمله قزاق‌ها، و می‌توان تصور کرد که اینها به تشکیلات مسلح تبدیل میشن. شاید مثل واگنرها شورشی به پا نکنن، اما ممکنه در جنگ داخلی نقش عمده‌ای رو بازی کنن. من فکر می‌کنم بسیاری از جنگنده‌های با تجربه احتمالاً در قالب دیگری به سایر گروه‌های نظامی خصوصی مانند ریدوت یا استورم یا شیلد و یا حتی قزاق‌ها ملحق خواهند شد. از نظر نیروی انسانی من خیلی مطمئن نیستم دقیقاً چند نفر با چه حجمی از تلفات رو خواهیم داشت.
در ادامه از ریچارد آرنولد پرسیدم آیا در پایان این جنگ احتمال بازگشت کریمه برای اوکراین وجود داره؟ من میخوام خوشبینانه فکر کنم که اوکراینیا فرصتی برای تصاحب کریمه داشتن، اما عملاً شبه جزیره اونقدر برای مشروعیت پوتین مهمه و در بطن این درگیری مهمه که من هیچ راهی نمیبینم که پوتین بتونه از کنترل کریمه صرف نظر کنه. فکر میکنم این در نقطه‌ای است که شاید روسیه حتی مایل به استفاده از نوعی سلاح کشتار جمعی برای دفاع از کریمه باشه. کریمه یک مورد بسیار متفاوت با دیگر سرزمین‌های ضمیمه شده در اوکراینه. در مورد اینکه آیا هر نوع معامله‌ای بین دو طرف وجود داره، باید بگم تشکل‌های خودمختار زیادی وجود دارن که به طور قطع با وزارت دفاع در ارتباطن. اما در سطوح مختلف ارتباط با وزارت دفاع گروه‌های مختلفی وجود دارند، مانند قزاق‌ها یا شبه نظامیان منطقه‌ای که در سراسر روسیه ایجاد شدند، از جمله ارتش‌های LNR و DNR که به نظر من این قضیه یک وضعیت بسیار شکننده‌ای رو در هر مذاکره بالقوه‌ای ایجاد می‌کنه. گروه‌های مختلف اولویت‌های متفاوتی خواهند داشت. من فکر می‌کنم شورش واگنر خیلی خوب نشون داده که این یک وضعیت بسیار ناپایداره، اما مطمئناً محدود به اون نیست. می‌دونین در زمان شورش واگنر ما گروه‌های مختلف قزاق رو دیدیم که از پوتین حمایت می‌کردن. آنها اعلامیه‌های حمایت از پوتین رو منتشر می‌کردن و تقریباً طوری سفارایی می‌کردن که انگار معتقد بودن جنگ داخلی از برخی جهات اجتناب ناپذیره و من فکر می‌کنم این یه هشدار برای آینده است. ریچارد آرنولد بود، دانشیار علوم سیاسی. وکلای دونالد ترامپ میگن که او در خصوص پرونده 6 ژانویه 2020 حمله به کنگره هدف تحقیقات بازرس ویژه این پرونده قرار گرفته. دونالد ترامپ گفته خبر رو یک شنبه شب در حالی که با خانواده‌اش در فلوریدا بوده دریافت کرده. او میگه دادگاه 4 روز فرصت داده تا پاسخ سوالات این تحقیقات رو بده. او در عین حال مدعی شده که مقصر اصلی حوادث کنگره نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان آمریکا بوده. آقای ترامپ همینطور گفته حمله به کنگره یک اعتراض مسالمت‌آمیز بود. اظهارات اخیر آقای ترامپ در حالی مطرح میشه که تحقیقات درباره نقش او در حوادث 6 ژانویه همچنان ادامه داره. تهمینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی و حقوقی آمریکا اینجا با ماست. خانم دهبزرگی، اگر واقعا اونطوری که آقای ترامپ ادعا میکنه درست باشه و بخوان او رو در یک پرونده دیگری، پرونده 6 ژانویه هم وارد بکنن، دیگه تعداد جبهه‌هایی که در آستانه انتخابات او باید بجنگه بیش از اندازه براش زیاد میشه. اینطور نیست؟ بله، این الان حدوداً میشه سومین پرونده که ظاهراً براش بریدن. فعلا بحث سر اینه که احتمالاً یه پرونده دیگه‌ای هم در ایالت جورجیا در راهه. ولی این قضیه کم جالبتر از قبلی است، به خاطر اینکه خیلی وقت بود خبری نبود از این قضیه 6 ژانویه به جز اینکه کنگره نتونسته هنوز هیچ مدرکی رو پیدا کنه. ولی سوالی که الان مطرحه اینه که الان آقای جک اسمیت که بازرس ویژه پرونده هست میخواد مدارکی رو به دادگاه نشون بده که آقای ترامپ شخصاً به قضیه 6 ژانویه متصل بود، چه با اعمالش چه با سخنانش باعث شده که تظاهر کننده ها به کنگره آمریکا حمله کنند و صدمات زیادی رو به ساختمون اونجا و حتی جان یه نفر هم گرفته شده. ولی الان مسئله اینه که از بحث حقوقیش اگر بخوایم نگاه کنیم، سخنان آقای ترامپ توسط دادگاه قابل بررسی نیستن، به خاطر اینکه طبق متمم اول قانون اساسی آزادی بیان به رئیس جمهور هم در از شامل میشه. مسئله دوم اینه که خب به خاطر اینکه این تکفیرنامه باید مدارک زیادی رو نشون بده که این آقای ترامپ شخصاً در این قضیه مداخله داشته، این خودش یه چیز خیلی عظیمیه. یعنی به این راحتی نیستش که اینا بتونن بیان بگن که این ادعا رو نشون بده. من مدرک وجود داره و تا الان کسی فعلا نتونسته مدرکی رو نشون بده. حالا این تکفیرنامه، این اتهامنامه هنوز منتشر نشده، ما هنوز نمیدونیم چه جرایمی رو در اصل برایشون بریدن، ولی چیزی که همه حدس میزنن اینه که این همون قضیه توطئه برای مداخله در انتقال قدرت مسالمت‌آمیز دموکراتیک بوده و این خودش یک جرم محسوب میشه طبق قانون آمریکا و میگن آقای ترامپ به خاطر اینکه مدعی بوده که در انتخابات سال 2020 مداخله انجام شده، در نتیجه طرفدارانشون رو در اصل راهی کنگره کردن تا اونجا رو اشغال کنن. ولی چیزی که برای من یکم پیچیده است اینه که در موقعی که این حرفا رو زده، با فرض اینکه اصلا کاری که کرده اتهامی فدرال باشه، در اون مقطع رئیس جمهوری آمریکا بوده و مسئولیت داشته از اتهامات فدرال. چقدر این یک روند قضایی نو خواهد بود برای اینکه در مورد
الان مسئولیت رو نداره، ولی در مورد اقدامی داریم حرف میزنیم که در دورانی که مسئولیت داشته انجام داده. و این هم یک بعد دیگه ای از ماجرا هستش که مسئولیت قضایی رئیس جمهور خودش یک سپری هستش که پرونده آقای ترامپ در اصل با خودش همراه داره و اینکه الان یک قسمت دیگه این ماجرا بحث سیاسیش هستش. مثلا همین چند ماه اخیر خود آقای اسمیت پرونده دیگه رو وارد دادگاه فلوریدا کردن به خاطر اسناد محرمه. و پرونده خیلی قوی بود، واقعا خیلی ها واقعا شوکه شده بودن که چقدر جرایم تونسته بودن ایشون ذکر کنن برای آقای ترامپ. در این مورد هنوز معلوم نیست، خیلی مشکوکن به اینکه در اصل چه توطئه‌ای میخوان برای آقای ترامپ ببرن و همه اینها نهایتاً تأثیری که خواهد داشت اینه که اعتبار وزارت دادگستری آمریکا داره خدشه‌دار میشه، به خاطر اینکه خیلی‌ها میدونن که این اتهامات ممکنه بی‌پایه اساس باشه. هنوز کنگره نتونسته هیچ مدرکی بر علیه آقای ترامپ پیدا کنه. در این 2 سال اخیر تمام نزدیکان آقای ترامپ رو مورد بررسی قرار دادن، همشون رو کشوندن به دادگاه، چند نفر هم وارد زندان کردن، ولی نهایتاً هنوز نتونستن برای آقای ترامپ چیزی پیدا کنن. در نتیجه نهایتاً اینا ممکنه به نفع آقای ترامپ تمام بشه، چون که حرفای ایشون نهایتاً درست در میاد که بگه که من در اصل اینجا شهید شدم، من قربانی بازی سیاسی دموکرات ها بودم. خود وزارت دادگستری یک بدنه سیاسیه. مثلا خود آقای مریک گارلند یک شخصیتش که آقای بایدن گذاشته در وزارت دادگستری توسط سنای دموکراتیکشون به اون مقام رسیدن. در نتیجه نمیشه این قضیه سیاسی رو از پرونده آقای ترامپ جدا کرد. فقط مسئله حقوقی نیستش و این خودش نهایتا ممکنه به نفع آقای ترامپ تموم بشه. ممنونم از شما. تهمینی دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی و حقوقی آمریکا اینجا در استودیو با ما. و ممنون از شما که ما رو در بخش برنامه 24 امشب، بخش اول برنامه 24 امشب همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از وزارت خارجه آمریکا به پایان میبریم، جایی که محل دیدار آنتونی بلینکن و اسحاق هرتزوگ رئیس جمهوری اسرائیل خواهد بود تا لحظات دیگه.